درود به شما بیننده های عزیز. گزارش امروز من از 41مین نمایشگاه بین المللی کتاب شارجه. تعداد بازدید کننده ها از این رویداد روز به روز در حال بیشتر شدنه و من توی گفتگوهای بازدید کننده ها میشنوم که خیلی هاشون تقریبا هر روز به اینجا سر میزنن. چرا؟ چون که نمیخوان چیزی رو از دست بدن و میخوان کاملا مطمئن بشن که همه جا رو بازدید کردن و ازش لذت بردن. چرا که بعد از اون مجبورن که یک سال دیگه برای این رویداد صبر کنن. یادتونه که گفتم امسال 2213 ناشر توی این نمایشگاه شرکت کردن. از میون این ناشرها 1298 ناشر از منطقه عربی و 915 ناشر از سراسر جهان هستند. توی این رویداد 123 نمایش تئاتری و موزیکال و الهام بخش به رهبری 22 مجری و هنرمند از سراسر دنیا در حال اجرا شدنه و همینطور 6 فعالیت جدید و بیش از 30 فعالیت که توسط سرآشپزهای مشهور و نامی دنیای عرب و بین الملل اجرا خواهد شد. در میون ناشرهای عرب امارات در صدر فهرست قرار داره و بعد از اون مصر و لبنانه و بریتانیا، ایتالیا و هند هم که از دنیای دیگه‌ای هستن، یعنی غیر از دنیای عرب هم بیشترین مساحت رو اینجا به خودشون تعلق دادن و آثار خودشون رو در معرض نمایش قرار دادن. اینجا پشت سر من دقیقاً یکی از غرفه‌های مربوط به کشور بریتانیا رو می‌بینید. کشوری که همیشه در ادبیات سرآمد بوده. ادبیات انگلیسی به خاطر گستردگی زیادی که داشته سبب شده که خارج از انگلستان هم خیلی از افراد دست به تولید آثار ادبی بزنن به زبان انگلیسی. اما تا اوایل قرن 19 بیشترین و مشهورترین آثار مربوط به افرادی بوده که ساکن بریتانیا بودن. غرفه پیتر هرینگتون اونطوری که من شنیدم کتاب‌های بسیار نادر رو در خودش به معرض نمایش گذاشته. اما بیاین با همدیگه بریم توی این غرفه، هم آثار رو ببینیم، هم چند تا سوال از نمایندشون بپرسیم تا بیشتر در مورد این غرفه اطلاعات داشته باشیم. با من همراه باشید. ایشون در پاسخ به سوال من گفتن که پیتر هرینگتون یک انتشارات نیست، بلکه اسم فروشگاه بسیار بزرگیه که در انگلستان 2 شعبه داره. عنوان کردن که قبلا هم در نمایشگاه کتاب شارجه و همینطور نمایشگاه کتاب ابوظبی شرکت کردن و از اینکه امسال هم شانس اینو داشتن که اینجا باشن بسیار خوشحالن، چرا که میتونن مجموعی از کتاب‌های بسیار خاص و همینطور کمیاب خودشونو که به زبان‌های عربی، انگلیسی و فرانسه هستن رو برای علاقه‌مندان به نمایش بذارن و حتی بازدید کننده ها میتونن کتاب مورد علاقه شون رو تهیه و خریداری کنن. یکی از ویژگی های اکثر کتاب هاشون اینه که اولین نسخه چاپی یا دست‌نویس هستن، مثل کتاب هری پاتر که اینجا توی مجموعه شون دارن و اولین نسخه از کتاب هری پاتر. اگر که اپلیکیشن نمایشگاه رو روی گوشی هاتون نصب کردین میتونین توی قسمت رویدادها یا ایونت برین و فعالیت هایی رو که هر روز توی این نمایشگاه در حال برگزاریه رو دنبال کنید و بعد میبینید که توی این نمایشگاه یک سری سالن های کوچیک وجود داره که اسمشو گذاشتن انجمن. مثلا من امروز به انجمن شماره 2 اومدم، جایی که امروز بحث و گفتگوشون پیرامون جوون هاست و همینطور تاثیر اونها توی توسعه ادبیات توی جوامع مختلف. حالا با هم دیگه میریم داخل ببینیم که چه موضوعی رو مورد بحثشون دقیقاً قرار دادن و یک صحبتی در موردش میکنیم. امروز در این انجمن در مورد تجارب جوانها که نشون دهنده مرحله مهمی در توسعه ادبیات در جوامع هست دایر شده. این نشست بر روی جوانهای خلاق و دستاوردهای فرهنگی خلاقانه اوناست. این یه امر بدیهیه که جوانای جامعه امروز با ذهنهای خلاق و آگاهشون تأثیر بسزایی میتونن در جهان داشته باشن.
نسل جوان ما همانند سرمایه‌هایی هستند که نه تنها نیاز به مراقبت‌های ویژه دارند، بلکه باید در مسیر درست قرار داده بشن تا راه موفقیتشون رو به درستی طی کنن. این که در این مدت 12 روز چنین انجمن‌هایی برای این نسل‌ها فراهم شده، نتیجه بینش حکیمانه و دلسوزانه شیخ سلطان و هیئت کتاب شارجه است. سلام عزیزم، میشه خودتو معرفی کنی و به ما بگی تو این چند روزی که نمایشگاه بوده امروز چندمین باره که اومدی به این نمایشگاه سر بزنی، چه حسی داری و اینکه چه پیامی داری؟ خب من اسمم مریم جمالپوره و روز اولیه میام اینجا. تو این مدت کمی که اینجا بودم خیلی از کتابایی که دلم میخواست رو پیدا کردم. کتابای خیلی متنوعی داره، جای خیلی بزرگیه، فعالیت‌های مختلفی داره. پیشنهاد میکنم به همسن و سالام یا کوچیک‌تر یا بزرگتر، هیچ فرقی نداره. وقتایی که مثلا خیلی بیکارن میتونن بیان این همچین جاهایی، چون یه جایی که وقتمون الکی هدر نمیده، میتونیم به صورت مفید ازش استفاده کنیم. من از شیخ سلطان و سازمان کتاب خیلی تشکر میکنم که یه همچین فعالیت رو واسه ما به وجود آوردن که ما میتونیم وقتایی که مثلا دلمون یه کتابی میخواد نمیتونیم پیدا کنیم، بیایم این همچین جاهایی رو و کتاب مورد علاقمون رو پیدا کنیم، بخونیم و همین دیگه. مگه میشه به این نمایشگاه سر بزنی و دلت نخواد که یه سری هم به غرفه ایران بزنی؟ کشوری با فرهنگ قوی، مردمان مهمان دوست و مهربون، کشوری که توی هر چیزی یک سرآمدی داره، کشوری که توی ادبیات، خوشنویسی، نقاشی و علوم دیگه یک حرفی برای گفتن توی دنیا داره. از کهکشان‌ها و اقیانوس‌ها گرفته تا این شاهنامه زیبایی که در دست منه و به چه قشنگی این شاهنامه نوشته شده و نگاره‌های قشنگی توش می‌بینید. توی این غرفه کتاب‌های زیادی به چشم می‌خوره که در باب تاریخ، فلسفه و عرفان هستن. نه تنها به زبان فارسی، بلکه توی این غرفه میتونید کتاب‌هایی به زبان عربی و زبان انگلیسی هم اینجا تهیه کنید. فقط بیاید به این غرفه سر بزنید و از زیبایی‌های این کتاب‌ها لذت ببرید. کتاب‌های خوشنویسی و نقاشی بسیار زیبا و همینطور قرآن‌های بسیار نفیس که واقعاً از ورق ورق اون میتونید لذت ببرید. در خدمت یکی از بازدیدکننده‌های محترم و همچنین هنرمند هستیم که میخوام چند سوال ازشون بپرسم. ممنون میشم که اول خودتون رو معرفی کنین و بعد اینکه به ما بگید که آیا اولین بارتونه که توی این نمایشگاه بزرگ شرکت کردین، چه حسی در مورد این نمایشگاه دارید و همینطور چه پیام برای بیننده‌های عزیزمون. به نام خداوند جان و خرد، بنده سید امیررضای مهاجرانی هستم، مترجم، نویسنده و استاد دانشگاه که تاکنون افتخار ترجمه بیش از 20 رمان از رمان‌های جهان عرب معاصر رو داشتم و این برای اولین باری که در نمایشگاه بین‌المللی کتاب شارق شرکت می‌کنم. سوال فرمودن که چه حسی دارید؟ من هر وقت در جایی قرار میگیرم که سرشار از کتاب باشه احساس میکنم در بهشتی سرشار از اندیشه ها حضور دارم، جایی که رایحه و عطر آزادی خواهی، اندیشه و زیبا شناختی رو به راحتی میشه استشمام کرد و روح و روان رو مست کرد. این نمایشگاه بسیار پرباره و نویسندگان مطرح جهان عرب معاصر در آن شرکت کردند که ما میتونیم با ملاقات با اونها و آشنا شدن با اونها و نیز در اختیار گرفتن کتاب‌های آنها
اندیشه هاشون رو به عنوان یک مترجم، به عنوان یک رسول به سایر مرزها منتقل بکنیم و در این میان بسیار افتخار میکنم که در واقع من بین فرهنگ عرب و فرهنگ پارسی که قدمتی چندین هزار ساله دارند پلی ایجاد کردم از طریق ترجمه هایی که انجام دادم و امیدوارم که این نمایشگاه همیشه و همواره پر رونق باشه و بسیار متشکرم از مسئولین برگزار کننده که توانستند چنین محیط و فضایی را ایجاد بکنند که من و امثال من و سایر مردم در آن شرکت بکنند. خب بیننده های عزیز، اینجایی که من نشستم سالن تئاتر نمایشگاه بین المللی کتابه، جایی که برای علاقه‌مندای تماشای نمایش و تئاترهای مختلف ارائه دادن. اینجا نمایش‌های خیلی قشنگی در حال برگزاری بوده تا به امروز. مثلا یکی از نمایش‌هایی که من از بازدیدکننده‌های توی سالن میشنیدم، نمایشی در مورد اسرار بازیافت پلاستیک بوده، اما به روش بسیار لذت بخش اینو برای بازدیدکننده‌ها ارائه دادن که خیلی هم لذت بردن. یکی دیگه از نمایش‌ها نمایش موزیکال بوده و نمایش دیگه یک نمایش جادویی بوده که یک نفر اینجا کارهای جادویی انجام میداده که همه هم لذت می‌بردن. و آخرین نمایشی که مثلا امروز اینجا برگزار شده، نمایش در مورد شخصیت کارتونی و محبوب پینوکیو بوده. این شخصیت همون شخصیت و پسر دوست داشتنی پدر ژپتو بوده، ولی خب یه مشکل داشته این پسر. چی بوده؟ این که هر وقت دروغ میگفته دماغش بزرگتر میشده. این شخصیت الان توی راهرو در حال راه رفتن و سرگرم کردن بازدید کننده هاست که اگر اینجا بودین حتما اون رو میدیدین و بسیار هم لذت میبردین. با اینکه گزارش من امروز هم از این نمایشگاه به پایان رسیده، اما بازدید من از بقیه غرفه ها و شرکت کردن توی فعالیت ها هنوز تموم نشده. آخه اصلا تمومی نداره، انقدر که فعالیت ها زیادن و انقدر که غرفه ها جالب و لذت بخش هستن. امیدوارم که از گزارش امروز ما هم لذت برده باشین و تونسته باشم یک سری اطلاعات مفید رو در اختیارتون از این نمایشگاه گذاشته باشم. به امید دیدار، امیدوارم که فردا شما اینجا رو توی نمایشگاه ببینم، چه به همراه خانواده چه به همراه دوستانتون، چون که اینجا برای شما خیلی چیزهای قشنگ داره که انتظارتون رو میکشه. به امید دیدار، خدا نگهدار.